از ملک شعرا بهار. هیچ دانه که چه کردیم به مادر من و تو، یا چه کردیم به هم جان برادر من و تو. سعی کردیم به ویرانی کشور من و تو، رفت که اف بر تو و من باشد و توف بر من و تو. هر دو من مایه ننگیم امان از من و تو هر دو جفنگیم امان از من و تو. و بنده اینطور شروع میکنم: من و تو یا تو و من خوب چه کاری کردیم، با دل خلق چسان گفت و گذاری کردیم. چه نوی در بر این کهنه دیاری کردیم، هیچ گلزاری وطن را چون مزاری کردیم. بس که فرهنگ نداریم امان از من و تو، ناموس و ننگ نداریم امان از من و تو. من و تو حوصله تنگیم امان از من و تو، من و تو دبه و دنگیم امان از من و تو. من و تو گیج و گرنگیم امان از من و تو، پر دروییم و درنگیم امان از من و تو. من و تو مست و ملنگیم امان از من و تو، بنده نشعه و بنگیم امان از من و تو. تو از این سو من از آن سوی تفنگ آوردیم، بهر سرکوبی هم آهن و سنگ آوردیم. خلق غفلت زده را سخت به تنگ آوردیم، از سر راه ورا بر سر جنگ آوردیم. چون به حکم دیگرانیم امان از من و تو، دشمن و دوست ندانیم امان از من و تو. اول از بحر دموکراسی تلاشی کردیم، بحر فردای وطن جاده تراشی کردیم. موکنی روی کنی سینه خراشی کردیم، عاقبت مردم خود را متلاشی کردیم. بس که یک پاره نبودیم امان از من و تو، با یک انگاره نبودیم امان از من و تو. صبح به تاج بی سر ملت گریستم، شام به مرگ مظهر ملت گریستم. یک پارگیش را همی کردم آرزو دریغ، بر پاره پاره پیکر ملت گریستم. با چشم خیش دیده زوال یگانگی، بر امت و پیامبر ملت گریستم. چون نه سری نه سروری بود این سرای را، من بر جنازه سر ملت گریستم. در راه راست میخورد هر دم سکندری، بر قیصر و سکندر ملت گریستم. زنگ درا ز گردن استر چه نغمه است، بر زنگ خورده افسر ملت گریستم. خون برادری به برادر روا شده است، بر مدفن برادر ملت گریستم. از بس تلافی به تلف ها نداشتم، هر لحظه در برابر ملت گریستم. گهواره ها تهی شدند از طفل و گریه هاش، بر فخر هر مظفر ملت گریستم. فرزندهاش بی هدف مردند و بی مزار، من بر مزار مادر ملت گریستم.
جان به قربان تو ای ملت خونین کفنم. بودی بیت الشرفم گشته بیت الحزنم. دشمنت چار طرف اجنبی و خانگیند، تنی تنها بچی نیرو صفی اعدا شکنم. تاجیکم در وطن خویش چرا متهم است، یا خطا رفته به تاجی تولد شدنم. ای خراسان تو بگو ساحت ایران ویچ کو، من از این فاجعه چون شکوه به یزدان نکنم. گریه من نه از آن است که بیچاره شدم، هم نه از آن است که فرسوده بود پیرهنم. گریم از آن که تو را حکم به کشتن کردند، ای تو هم پایه و هم مایه انسان بودنم. گریم از آن که تو تنهایی و من تنها تر، وطنم آوطنم آوطنم آوطنم. درون سینه سردم دلی صد پاره می گرید، میان خانه بی کودکم گهواره می گرید. ز بزم گرم شاهان خنده مستانه می آید به چشم من، ولی هر خشتی برج و باره می گرید. زمین بیچاره می دانم فلک بیچاره تر از او، دو بیچاره به احوال منی بیچاره میگرید. زمین و آسمان تنها و گردون اختران تنها، خیالم با من تنها همه سیاره میگرید. تهمینه‌ام از درد و غم دو نیمه‌ام، در حسرتی سهراب یل درج غمان شد سینه‌ام. سهراب من، محراب من، خورشید من، مهتاب من، در این جهان بی کسی یکتای من، نایاب من. در دشت کین سرگشته شد، در خاک و خون آغشته شد. از مهر رستم زاده شد و از قهر رستم کشته شد. افتاد از بالای زین چون اختر از چرخی برین، شیر سفیدم از تنش دریای خون شد بر زمین. گفتم که می یابد اثر از رستمی عالی نظر، با آن نشان از پدر شد بی نشان از بحر و بر. گلچین دورانم گذشت، گلریز بستانم گذشت، تیغی که رستم زد برو از جوشن جانم گذشت. اکنون چی دارد بودی من، فردای بی مقصودی من، دستی کی گیرد روزی مرگ از پایه تابوتی من. فریاد از بختی بدا، از رستما، از قسمتا، دنیا تهی شد چون دلم وا حسرتا وا ویلتا. آشکره عشق است همین پیر شدنها، دل داده و دل برده و دلگیر شدنها. جان داده و جان کنده به جانان نرسیدن، از جان خود و جان جهان سیر شدنها. تا قله مقصود تپش‌های روانکاه، آخر بسد افسوس سرازیر شدنها. خود تیر زمینیم ولی هیچ ندانیم، با قد کمان خود چی بود تیر شدنها. مصروف خزان است گل افشان بهاران، بدرود جهان است
جهانگیر شدنها. از میری ما مردم اگر گشنه بمیرند، آن به که بمیریم از این میر شدنها. از دور آشیان تو را یاد میکنم، در هر کجا نشان تو را یاد میکنم. از کوچه های شهر خیالی چو بگذرم، ایوان گلفشان تو را یاد میکنم. از هفت رنگ تابش رنگین کمان دور، صد رنگی جهان تو را یاد میکنم. آغوشم از جوانی و زیبایی پر شود، تا چهره جوان تو را یاد میکنم. در آب دیده جلوه چشم ستارگان، چشمان مهربان تو را یاد میکنم. هرگه زبان خامم گیرد ز اضطراب، لبهای بیت خوان تو را یاد میکنم. تا بوی درد بشنوی از شیرهای من، آن دردهای جان تو را یاد میکنم. از بس در آستانت مانده است لخت دل، یک عمر آستان تو را یاد میکنم. و دستم جام خیامی، لبالب جام گلفامی. در او اشک نیاکان است، هم یاد بزرگان است. در او شهد زمین و شعله خورشید تابان است. در او هم اختری افتاده از گردون، در او هم اختری خاموش یاران است. در او هم گریه های خنده آلوده است، در او هم خنده های گریه آلوده است. در او هم گرمی آتش، در او هم تلخی دود است. من از روزی که اشک تلخ و شورم را ز جام چشم های خیش نوشیدم، من از روزی که مثل رودها از مادران کوه جدا گردیدم و داغ جدایی را و جان خیش سنجیدم و دانستم که خالیگاه ما بین زمین و آسمان بر ما برای سرفرازی هاست و دانستم که پهنای زمین در زندگی کوته آدم برای بی‌نیازی هاست، پیاپی باده می نوشم. و اینک نوش باد من برای عمر بگذشته که بال چپ بود بر ما، برای عمر آینده که بال راست خواهد بود، برای آنکه ما هستیم در دنیا میان ساحلی دیروز و فردا مثل دریای خروشان ستیزان و منزل راه پیمای. تو را تا قطره های آخرین می نوشم باده، تو را تا قطره های آخرین می نوشم باده، که با انگیزه تو مرده ها از گور اسیان کرده برخیزند، ز دنیا قرضهای خیش بستانند و بستیزند. سری مستان به گردش آید و باور کند بر گردش گردون، و یک دم سر بروی دست بگذارند و اندیشند که ناچیزند یا چیزند. تو را تا قطره های آخرین می نوشم جام مبارک باد، که تا دانند هستم شرق زاد از کشور خیام. تو را تا قطره های آخرین می نوشم جام مبارک باد، که تا دانند هستم وارث و همساغر خیام.
بچگیم بی کس و تنها گذشت، با درو با خوشه چینی ها گذشت. دامنش از خوشه پر از دامن صحرا گذشت. سنگ می انداختم بر رود مست، شست می انداختم بر رود مست، تا بیفتد ماهی طلا به شست. بچگیم با امیدی ماهی طلا گذشت. نامه ها بنوشته بودم به حساب، لیک از آن سو نمی آمد جواب. بچگی چون نامه‌ای بر یار بی پروا گذشت. بچگی چون شاخ باران ریخت ریخت، بچگی چون آبشاران ریخت ریخت، یا مثال شاخنم از دامن صحرا گذشت. بچگی گویا بود و گویا نبود، بچگی از ما بود و از ما نبود. بی خبر ماندیم تا دیدیم فرسخ‌ها گذشت. بچگی گلگون زرین یال من، بچگی گلگون زرین بال من، یال و بالش غرق گل از راه عمر ما گذشت. در دل آنقدر که مقصود من است، این جهان عرصه محدود من است. هرچی از بودن خود پی جستم، ژرف دیدم پی نابود من است. در ره داد بسی داد زدم، نیک دیدم که نه بر سود من است. کی کشد ملت من سر به فلک، در کجا جنت موعود من است. در چه برجی به طلوع آماده، اختری طالعی مسعود من است. بره در دهن گرگانم، چارسو حلقه مسدود من است. جگرم پاره شده لخته شده، چون زمین های ورارود من است. سوختم از ترسویی، زین علم آه تبالود من است. سوختم از تنهایی، شیر من آتش من دود من است. هر سرودی که بخوانم ز علم، با جهان نامه بدرودی من است. در این زمانه به هر بهانه، نه تو بمانی نه من بمانم. نصیب دل را زدار دنیا، نه تو ستانی نه من ستانم. چو ماهواره به آسمان ها، کنیم پرواز به سرعت نور. ته زمین را پس فلک را، نه تو بدانی نه من بدانم. چه زود راندیم که زود ماندیم، به جان خسته دیگر به تندی. به دشت قسمت سمند نوبت، نه تو برانی نه من برانم. فریب دنیا غرام دلها، بتاخت بر ما چو سیل کوهها. گلیم خود را کشیدن از آب، نه تو توانی نه من توانم. بسا دویدیم به یاد رویی، بسا فتادیم به خاک کویی. کنون به سوی به جستجویی، نه تو روانی نه من روانم. به گوش جانان ترانه خواندیم، ز بوسه بر لب نشانه ماندیم. چی شد چی آمد که از مصیبت، نه تو بخوانی نه من بخوانم. وجود ما را فگار کرده، محبت از ما فرار کرده. که بار غم را به کاروانها، نه تو کشانی نه من کشانم. خروش و مستی غرور هستی، گذشت از ما کنون دریغا.
نه تو چنانی نه من چنانم، نه تو جوانی نه من جوانم. در تاب و تبت بینم، بی خواب شبت بینم، هر لحظه و هر ساعت حال عجبت بینم. دارا شده ای دل، غمهات مبارک باد. از سنگ شرر خواهی، از یار نظر خواهی، از موی مدد جویی، از عشق اثر خواهی. بینا شده ای دل، پیدات مبارک باد. لبریز هوس‌هایی، سرشار تمنایی، در سینه نمی گنجی از شوق دلارایی. احیا شده ای دل، احیا مبارک باد. پهنای جهان گردی، پیدا و نهان گردی، گه سبز صفت رقصی، گه برگ خزان گردی. عاشق شده ای دل، سودات مبارک باد. طغیان دیگر داری، جولان دیگر داری، سر میزنی بر سینه، طوفان دیگر داری. دریا شده ای دل، دریات مبارک باد. گه حال من آموزی، گه در غم خود سوزی، گه شعله زنی پیچان تا هستیم افروزی. زیبا شده ای دل، دنیات مبارک باد. در تاب و تبت بینم، بی خواب شبت بینم، هر لحظه و هر ساعت حال عجبت بینم. دارا شده ای دل، غمها مبارک باد. از سنگ شرر خواهی، از یار نظر خواهی، از موی مدد جویی، از عشق اثر خواهی. بینا شده ای دل، پیدات مبارک باد. لبریز هوس‌هایی،
سرشار تمنایی، در سینه نمی گنجی از شوق دلارایی. احیا شده ای دل، احیا مبارک باد. پهنای جهان گردی، پیدا و نهان گردی، گه سبز صفت رقصی، گه برگ خزان گردی. عاشق شده ای دل، سودات مبارک باد. طغیان دیگر داری، جولان دیگر داری، سر میزنی بر سینه، طوفان دیگر داری. دریا شده ای دل، دریات مبارک باد. گه حال من آموزی، گه در غم خود سوزی، گه شعله زنی پیچان تا هستیم افروزی. زیبا شده ای دل، دنیات مبارک باد. خزان ریز و خزان ریز و خزان ریز، چرا عمر جوانی بگذرد تیز؟ چرا آدم نداند قیمت عمر؟ چرا ناچیز گردد از پی چیز؟ زمین و آسمان با هم نآید و دنیا آدمی بیغم نآید. شبی از گریه باران شنیدم که هرگز دیده بینم نآید. جهان افسانه سازی، جهان بیگانه بازی دوست دارد. جهان دیوانه بازی دوست دارد و پیرامون شمع مرده خیش جهان پروانه بازی دوست دارد. فلک فرزانگان را کشتنت چیست؟ همه یکدانگان را کشتنت چیست؟ تو خود دیوانه کردی عاقلان را، پس آن دیوانگان را کشتنت چیست؟ زمین استرون است امروز ای وای، که جای شیون است امروز ای وای. برای زیستن بود از ازل، لیک برای مردن است امروز ای وای. چو ماهی می روم دریا به دریا، چو آهو می روم صحرا به صحرا. زمین و آسمان را می زنم پی، که باری بینمت تنها و تنها. نه داغی در رخی، نه داغی در دلی بیکینه‌ات بود، نه اندوه و غمی دیرینه‌ات بود. چه دولت داشتی وقتی جوانی، سری لایق بر روی سینه‌ات بود. بیا با هم دمی تنها بمانیم، که قدری بودن خود را بدانیم. تو خود شیری و از من شیر خواهی، بیا شعری تو را اول بخوانیم. بیا رقص جوانی کن گل من، بینای خسروانی کن گل من. دلم خون گشته در یاد جوانی، بیا رقص جوانی کن گل من. امروز اگر آن تب و آن سوز دلم نیست، زان است که غمخواره و دلسوز دلم نیست. این ساعت و این لحظه و این آن گریزان، هر روز خدا هست ولی روز دلم نیست. با هر ضربان می رودم نقد دل از دست، کس واقفی انگاره مرموز دلم نیست. من ماندم و دل مانده و ویرانه سینه، در مشکل دل مصلحت آموزی دلم نیست. روزی که تنم مرد
کفندوز تنم هست. روزی که دلم مرد کفندوزی دلم نیست. کجا شد موی مشکینت؟ کجا شد دست گلچینت؟ کجا شد ماه و پروینت؟ کجا شد یار شیرینت؟ چو تیری بر هوا رفتی، چو عطر با صبا رفتی. کجا رفتی جوانیم، جوانیم کجا رفتی؟ کجا شد اوج پروازت؟ کجا شد حسن آغازت؟ کجا شد شور احساست؟ کجا شد فصل اعجازت؟ چو اختر از سما رفتی، چو کفتر از فضا رفتی. کجا رفتی جوانیم، جوانیم کجا رفتی؟ کجا شد شوق دریایت؟ کجا شد گنج دنیایت؟ کجا شد جان شیدایت؟ کجا شد داغ سودایت؟ به درگاه خدا رفتی، چرا از ما جدا رفتی؟ کجا رفتی جوانیم، جوانیم کجا رفتی؟ تراوت کو، محبت کو، صداقت کو، سعادت کو. ز غمخواران مروت کو، ز بدگویان ملامت کو. ز من ای بی وفا رفتی، ز عمرم چون صفا رفتی. کجا رفتی جوانیم، جوانیم کجا رفتی؟ ز شعرم چون دعا رفتی، ز سازم چون نوا رفتی. ز چشمم چون ضیا رفتی، ز دستم چون صفا رفتی. روای و ناروا رفتی، سزای و ناسزا رفتی. کجا رفتی جوانیم، جوانیم کجا رفتی؟ ز ما رفتی به اسرارت، به اشعارت، به افکارت. ز ما رفتی خدا یارت، ولی با جمله آثارت. چرا رفتی جوانیم، چرا رفتی، چرا رفتی؟ کجا رفتی جوانیم، جوانیم کجا رفتی؟ دو ره سازیم و ره پیما، من و دریا، من و دریا. دو همراهیم و دو تنها، من و دریا، من و دریا. ز یک سرچشمه می آییم، یک سرچشمه کوهی. به پایین ها از آن بالا، من و دریا، من و دریا. من از وی شور می گیرم، وی از من شیر می گیرد. دو پرشوریم و پرغوغا، من و دریا، من و دریا. دل او مست طوفان ها، دل من مست طغیان ها. دو سرمستیم و پرسودا، من و دریا، من و دریا. غزل می خواند و من هم، فغان می سازد و من هم. دو شاعر، دو دل شیدا، من و دریا، من و دریا. نه پروای ملامت ها، نه پروای سیاست ها. دو دیوانه، دو بی پروا، من و دریا، من و دریا. به یاد یار می نالیم، یاری آرمان هامان. دو مجنونیم در صحرا، من و دریا، من و دریا. گهی در خود نمی گنجیم، می جوشیم و می شوریم.
و قصدی ساحل و مجرا، من و دریا، من و دریا. نه باکی سد ره داریم، نه باک از خللگاران. نه باکی سد ره داریم، نه باک از خللگاران. دو جویای رهی فردا، من و دریا، من و دریا. با چندین رنج و تاب و تب، سرود زندگی در لب. دوانیم از پس دنیا، من و دریا، من و دریا. ما بهر دلشناسان شعر و ترانه هستیم، بهر نواشناسان چنگ و چغانه هستیم. گویند شاعر خوب فرزند دور خویش است، بهر زمان شناسان با خود زمانه هستیم. ما کوه زاده اما دلهای نرم داریم، در تنگنای کوهی دل بیکرانه هستیم. در رودک ده ما بر بحرها نریزد، دریای دل خروشان ما خود روانه هستیم. آنقدر هم جدید و آنقدر هم قدیمیم، گاهی حقیقت کل گاهی فسانه هستیم. از ماست سربلندی، از ماست نیز پستی، گه آسمانه هستیم گه آستانه هستیم. آن 7 مرد شاعر چون 7 دادرانند، زانها چو آسمانی 7 آشیانه هستیم. نه غم و درد آرزو دارم، نه دلی سرد آرزو دارم. دشمنانم ضعیف و نامردند، دشمنی مرد آرزو دارم. آسمان آس می کند ما را، ز آسیا گرد آرزو دارم. با کسانی که روز بدبختند، بخت شبگرد آرزو دارم. درد من می کشند همدردان، بخت همدرد آرزو دارم. مثل خود پاک باز و پاک ایمان، یک جوان مرد آرزو دارم. آدمیزاد هنوز آزرده است از همه جنگ و جدلهای قدیم. آدمیزاد هنوز آشفته است از همه شورش و بلوای قدیم. تا ابد آدمی خوندار بود از همه دشمن اجدادانش، کین میراثی او خواهد ماند در سرشتی همه اولادانش. گرچه ضحاک بود بسته به کوه، گرچه عقل است کنون گیتی فروز. عنقریب است شود طعمه مار، پسری 18 کاوه هنوز. کاوه داستگر و چکش ساز، آهنی را پی قتل نگداخت. لیک تا هست نهیب ضحاک، خنجر و گرزگران خواهد ساخت. کاوه زنده است و نخواهد مردن، جان خود را ز قضا برهاند.
تازه ضحاک همه دور و زمان، کین 17 پسرش نستاند. کین او نیست فقط در دل او، کین او در دل هر انسان است. کاوه یک کاوه فردوسی نیست، کاوه اسیانگری هر دوران است. خاصه امروز که یک آن کافی است تا شود زیر و زبر کل جهان. خاصه امروز که ایمای بس تا شود قصد تمدن ویران. کاوه هوشیارتر و زنده تر است، مشت ها گرزه پرتاب ترند. الحذر خالگران ضحاک پسر 18 را نبرند. گرز می سازد و آماده کین، کاوه در روی جهان بیدار است. داغ 17 پسرش چیزی نیست، داغ ابنای بشر بسیار است. مانده در تهلکه بیم و بلا، می رود ده به ده و شهر به شهر. می زند بر دهن هر ضحاک، می کشد کین همه مردم دهر. می رود ده به ده و شهر به شهر، تا همه صلح و صفا جو باشند. تهمینه‌ام از درد و غم دو نیمه‌ام. در حسرتی سهراب یل درج غمان شد سینه‌ام. سهراب من، محراب من، خورشید من، مهتاب من، در این جهان بی کسی یکتای من، نایاب من. در دشت کین سرگشته شد، در خاک و خون آغشته شد. از مهر رستم زاده شد و از قهر رستم کشته شد. افتاد از بالای زین چون اختر از چرخی برین. شیر سفیدم از تنش دریای خون شد بر زمین. گفتم که می یابد اثر از رستم عالی نظر. با آن نشان از پدر شد بی نشان از بحر و بر. گلچین دورانم گذشت، گلریز بستانم گذشت. تیغی که رستم زد برو از جوشن جانم گذشت. اکنون چی دارد بودی من، فردای بی مقصودی من. دستی که گیرد روزی مرگ از پایه تابوتی من. فریاد از بختی بدا، از رستما، از قسمتا. دنیا تهی شد چون دلم، وا حسرتا وا ویلتا. تو ای گهواره و تابوت عشق من، در آغوش تو گرچه زندگیم نیست. در آغوش تو میخواهم بمیرم، در آغوشی که خالی از من است و پرز ارمانها. در آغوشی که خالی از من است و پرز ارمانها. در آغوشی که خالی از من است و پرز حرمانها. در آغوشی که عطر شیری تر دارد، در آغوشی که دیدار سحر دارد. در آغوش تو میخواهم بمیرم، در آغوشی که در نومیدیم امیدهای هست. در آغوشی که اندر روزهای تیره عمرم برایم نو به نو خورشیدهای هست. در آغوش تو میخواهم بمیرم، در آغوشی که می باشد حوالتگاه روح من. در آغوشی که محرومم، در آغوشی که می باشد حلاوتگاه روح من.
توی گهواره و تابوت شیر من، در آغوش تو گرچه زندگیم نیست، در آغوش تو میخواهم بمیرم، در آغوشی که قدرش را ندانستم، در آغوشی که مهرش را نورزیدم، در آغوشی که باری هم نارزیدم. شما شکست بهایان مرا چه می‌دانید؟ شما بزرگی فروشان مرا چه می‌دانید؟ ندیده اید چو یک بار جنگ رویاروی، شما گریزه میدان مرا چه می‌دانید؟ به آب مرده فقط عکس خویش می‌بینید، شما کنار نشینان مرا چه می‌دانید؟ اگر به اوج پرم من پر شما شکند، از این معامله حیران مرا چه می‌دانید؟ ز گل شکفت بهاری شما خزان گردید، شما خزان پریشان مرا چه می‌دانید؟ به پیش چشم حقیقت چو ذره ناچیزی، و جهل و کینه بزرگان مرا چه می‌دانید؟ ای اصل دیوان غزل، شاد آمدی شاد آمدی، نقدی دل و جان در بغل، شاد آمدی شاد آمدی. بنیاد غمها سوخته، جان مرا افروخته، بر قصد صد مکر و حیل، شاد آمدی شاد آمدی. بگشاد زلف پرشکن، بشکستی صد ارمان من، ای کان عیش بی خلل، شاد آمدی شاد آمدی. از صفحه برگ گلت خواندم غزلهای دلت، ای شاهکار بی بدل، شاد آمدی شاد آمدی. در عالم شور و مغل، در عرصه جنگ و جدل، ای در ملاحت بی مثل، شاد آمدی شاد آمدی. در بزم گنگ و کورها، در خوان تلخ و شورها، کندوی سرشار عسل، شاد آمدی شاد آمدی. بودم ز هستیم خجل، در چاه مانده پا بگیل، پیروز بر فوج اجل، شاد آمدی شاد آمدی. اندر لبان غنچسان، پیکی ز عمر جاودان، بر قصد مرگ بی محل، شاد آمدی شاد آمدی. با من دمی دوران بران، با من بگو با من بخوان، ای ارمغانی از ازل، شاد آمدی شاد آمدی.